برگشتیم دوباره در حضور شما علاقمندان و مخاطبان ملی و ملی سپورت هستیم. باز هم من مهمان دارم در کنار ما آقای حاجی ناصر نوری، رئیس فدراسیون ملی والیبال افغانستان هست و بیشتر در مورد عملکرد تیم ملی والیبال افغانستان در رقابت‌های آسیایی که به میزبانی پاکستان برگزار شده بود صحبت می‌کنیم. ناصر صاحب، بسیار تشکر از اینکه دعوت پذیرفتی. دوربین‌های ملی سپورت در خدمتتان. سلام علیکم، سلام بر شما، سلام بر تمام بینندگان ملی کارمندان ملی و ملی سپورت و تمام مردمی که از پرده تلویزیون ما را تماشا می‌کنند. بسیار تشکر. بیایم ابتدا از اینجا آغاز بکنیم که در ترکیب تیم ملی والیبال افغانستان نسبت به سالهای گذشته چه تغییراتی آمده بود که ما نتونستیم حتی به یک پیروزی در رقابت‌های آسیایی که به میزبانی پاکستان برگزار میشد دست پیدا بکنیم؟ انشالله که تیم ها همیشه پیروزی هم داره، شکست هم داره. قسمی که به شما معلوم است فدراسیون ملی والیبال افغانستان در سال 1402 سال پردستاوردترین خود در تاریخ و 60 سال والیبال داشته. و فدراسیون ملی والیبال افغانستان البته تصمیم خود گرفت که بازیکن‌های نو را شامل ترکیب کردن و یک تعداد بازیکن‌های که البته خواسته های شخصی داشتن، خواسته هایشان پذیرفته نشد، خواسته های غیر مشروع بود. ما یگانه چیزی که البته دلیل شکست یک چیزی بود که وقت تمرین خیلی کوتاه بود. برای هر تمرین هم ما البته در سال قبل از 1 ماه الی 3 ماه ما آمادگی گرفته بودیم. آمادگی تقریبا حدوداً بازیکنانی که اشتراک کردن حدوداً تقریبا به حدود 10 روز بود تمرینات مشترک. به نسبت مشکلات اقتصادی، کمبود جای و مشکلات شخصی بازیکن‌ها بود. بسیار خوب. حاجی صاحب، در مورد کمبود وقت گفتین، چرا وقت کمبود بود؟ چرا اردوگاه تمرینی بیشتر از وقت برگزار نشد؟ میاییم سرش انشاءالله. بسیار خوب. ما در ماه مبارک رمضان البته که تانستیم که ما تیم را راجستر بکنیم. از ماه مبارک رمضان تمریناتی که بازیکنان که در کابل بود تمریناتشان ادامه داشتن، اما بعد از 4 عید باید تمرینات ما با تمامی بازیکنان که در ولایت بود 30 بازیکن باید شروع میشد. پیش قبلا براتون گفتم که یک تعداد بازیکنانی که انتخاب نشده بودن به اعتراضات بیجا دست زدن تا بالاخره بازیکنایی که هم تیمیشان بود 6 تن و تقریبا 12 روز تمرین را هدر گذاشتند. بازم تمرین بچه‌هایی که در کابل بودن اونها تمریناتشان ادامه داشتن، اما شکست را که ما بگیم ما جایی نداشتیم. ما جای فدراسیون ملی والیبال افغانستان برشان جای هم تهیه کرده بودن، امکانات هم برابر کرده بودن. بر شما معلوم است که فدراسیون ملی والیبال افغانستان از هیچ بودجه شخصی نداره، اما از امکانات شخصی از اسپانسرهای خود استفاده میکنه تا بتونه یک دستاورد داشته باشه. و سال گذشته در این مسابقات که ما هم اشتراک کرده بودیم در اینجا هیچ پیروزی نداشتیم. چون سطح مسابقات هم سطح بلندی بود. مثل اگر ما 10 روز آمادگی گرفته بودیم، تیم پاکستان و سریلانکا و بنگلادش، ترکمن و قرقیز و ایران با حدود 7 ماه آمادگی گرفته بودن. ما آمادگی که میگیریم برای شما معلوم هست که روی اقتصاد مملکت یا روی اقتصاد فدراسیون کار میشه. آنقدر بودجه ما هم زیاد نیست که ما بتونیم به بیرون از افغانستان تیم را قرنطین بکنیم و زیادتر امکانات را برابر بکنیم. حتی از وسایل که ما بر تمرین هستیم پوره نیست تا فدراسیون ملی والیبال افغانستان. حتی یک سالون مشخص، یک ژیمنازیوم مشخص برای والیبال در اختیار فدراسیون ملی والیبال افغانستان قرار نداره که تمرینات از سنی خود شروع تا سنیور تا ملی خود ادامه بده. ما برای هر تمرین می‌بینیم که پیشنهاد میکنیم به تربیت بدنی همکاری خود میکنن. اما در این جریان اگر یک مسابقه از پهلوانی میشه، از سایر رشته های دیگه میشه، باز ما با ژیمنازیوم های
خصوصی خود میریم بله. اونجا تمرین. ناصری صاحب، خودتان در رأس فدراسیون هستین و ورزشکارا و والیبالیست های دیگری هم که ما میخواهیم از کمبود جای و مکان مناسب برای پیشبرد تمریناتشان شکایت دارن. حالا که شما در رأس فدراسیون هستین، امی مشکل چه کسی حل میکنه؟ شما با اداره ورزش گفتگو کردین در این مورد؟ در این معضل صحبت ها چی بوده؟ آیا چه زمانی برای شما پاسخ مثبت میدن اداره ورزش افغانستان و آیا کدام امیدواری است که همین مشکل حل بشه تا اینکه ما دیگر شاهد این چنین یک بحران نباشیم؟ در 5 مسابقه، در 5 تقابل ما بازی را در برابر حتی پاکستان واگذار کردیم. اولا بازم یک چی میکنم که رئیس فدراسیون ملی والیبال افغانستان سید رحیم سادات است. بله. ما به صفت سکرتر جنرال هستم. بله. اول میاییم به سر که ما پیشنهادهای خود بار بار کردیم. بله. در دوران جمهوریت هم یک ژیمنازیوم تقریبا 40% کارش انجام شده در ساحه تربیت المپیک افغانستان. بله. که به دسترس فدراسیون ملی والیبال افغانستان قرار نگرفته. بین قراردادی و وزارت شهرسازی هر مشکلی که از تا فعلا حل نشده. که ما بار بار را پیشنهاد کرده بودیم و این مانده موضوع ژیمنازیوم که تا حال به دسترس فدراسیون قرار نگرفته. اگر شاید بودجهش باز شود، احتمالاً که بعد از 6 ماه یا کم و زیادی برای ما تسلیم بکنن، اگر در صورتی که بودجهش باز شود. بسیار. در قسمت از اگر بگوییم که ما پاکستان دست کم گرفته نمیشه، تیم 5 آسیا هست. بله. و در مسابقات المپیکی که هم اشتراک کرده بود 5 المپیک آسیا شده. بله. و بیش از هزارها دلار بگوییم یا میلیون دلار مصرف کرده بالای تیم خود. بله. که به این جایگاه رسیده. بسیار. ژیمنازیوم مشخص داره، حتی مربی خارجی با انالیزر با مربی جیمش داره و میتونن یک جیم مشخص برای فدراسیون والیبال دارن که بتونن در اونجا تمرینات خود ادامه بدن و میتونن امیال برای مسابقاتی که به تایلند میرن و 3 مسابقه با استرالیا دارن. پس میان حتی از ما هم دعوت کردن اگر شما میتونین با ما بیاین، چون سالونای استاندارد شما ندارین، بیاین با ما تمرین بکنین که ما هم تیم ما نقص نواقص گرفته شود. بتونیم که برای مسابقاتی که آسیایی در تایلند هست و اونا آمادگی برای مسابقات المپیک 2028 دارن. بسیار خوب. نوری صاحب، کوتاه اگر اشاره بکنین کدام بازیکن‌ها خواستای نامشروع داشت و بنابر خواستای نامشروع شما دعوت نکردین و راهی پاکستان نساختین شما؟ ما همه بازیکن‌ها رو دعوت کرده بودیم. 30 بازیکنی که بود که انتخاب شده بود دعوت کردیم. بسیار. خواستای بازیکنایی که با شما نرفتن چی بود اگر مشخص بکنید؟ بعضی بازیکنایی که انتخاب نشدن اینا میگفتن که اونا هم انتخاب شوند. بله. و کسای اونا بودن که چند بازیکن که در سال 2019 اونا از تیم ملی حذف شده بودن. بسیار. و سال گذشته حذف شدن، مثل ذاکر شیرزای. بله. مثل غلام سخی یوسفزی. ذاکر شیرزای در کاروان تیم ملی نبود؟ قبلا حذف شده بود در سفر گذشته. علت باختش در مقابل تیم سنگاپور ذاکر شیرزای بود. بسیار خوب. که مربی انتخاب نمیکنه. یک دلیل سال گذشته هم کردن. غلام رسول حیدر با وجودی که به سفر میرفت تا امروز یک پیام شما نشنیدیم، بس یک پیام بیانه بس صفحه خود که ما به سفر حج میرم، چون این سفر نیستم. بله. عمران نیازی در این سفر انتخاب نشده بود. بسیار خوب. اما بازم هم تیمایش اعتراض میکردن که اینا بیان به تیم ملی. پس مربی بهتر میدونه، فدراسیون کادر فنی بهتر میدونه کی را انتخاب کنه. بازیکنی که ما 18 سال است انتخاب کردیم یا 35 سال را انتخاب کنیم. بسیار. ما کسی را انتخاب میکنیم اگر در این مسابقه نتیجه نگرفتیم در بنگلادش خوبتر نتیجه بگیریم. در مسابقات بعدی که در بنگلادش و تایلند داریم خوبتر بگیریم. همیشه یک تیم که انتخاب میره طبعا 30 تیم هم اگر باشه یکی اول میشه یکی سوم میشه. ناصری صاحب، بسیار تشکر، چون خودتان سکرتر جنرال گفتین هستین و بهتر میدونین شرایط تیم ملی والیبال و مدیریتش. در کنار از این که 1 نفر 2 نفر بازیکنان جوانی که شما از دور سوم لیگ برتر والیبال افغانستان جذب کردین، شناسایی کردین، اضافه میکردین، خوبتر بود یا اینکه در مجموع 5-6 بازیکن کلیدی تیم ملی والیبال افغانستان نباشه در ترکیب؟ 5-6 بازیکن نبوده.
البته یک بازیکن نبود در اینجا که تنها عمران نیازی. غلام رسول حیدری غلام رسول حیدر گفتم با سفر صبون غرزنگ نبود. غرزنگ نسبت به فساد اخلاقیش از تیم ملی حذف شده. بسیار خوب. بعد او جزئیاتش نمیریم. نسبت به فساد اخلاقیش که معاون فنی دورو وقت فهیم صمیم بود. بله. گزارش داده شده. ما از نسبت فساد اخلاقیش از تیم ملی حذف شده. بله. بدون از این کدام گپای اگر اونا که میان صرف یک بازیکن انتخاب نشده. بله. که تنها عمران نیازی بود. دیگه همه بازیکن‌ها انتخاب شده بود. هیچ بازیکنی نبود که انتخاب نشده بود. گفتم مثل زاکر شیرزی و رومای غلام سخی یوسفزی یا اصلا در سال یکش در سال 2019 یک سال قبل از تیم ملی حذف شده بود. لطف الله عزیزی بود، مالک ماموزی بود، همشون شامل تیم ملی بودن. اینا خودشون که نخواستن نوح علیه السلام اون بچه خدا گفت بیا و دین غیر انتخاب کرد. ما دیگه یک چیز گفتن نمیتونیم. این بگه که نه امکا اون رو عمران نیازی بگی شما بیاین اگر پاس از این باز اگر مربی انتخاب اشتباه کرده بعدا باز بگیم که اشتباه بود. حالا میبینیم پاسر هیچ نقص نواقصی نداشت. اما کمبوده که ما داشتیم در مسابقات علت هماهنگی تیم بود که تیم هماهنگ نبود. تیم خیلی خوب بازی کرد. یعنی بنابر خواستهای نامشروع بازیکنان شما اونا را اجازه ندادین؟ ما او را بازم اجازه دادیم. با خواست رئیس تربیت بدنی وثیق صاحب هم با ما مجلس کرد. اونا را گفتن بین به تمرین. اونا خودشون دیگه حاضر به تمرین نشدن و نامدن. بسیار خوب. و بسیار کوتاه ناصری صاحب، بسیار کوتاه اگر اشاره بکنین در دور سوم لیگ برتر والیبال افغانستان شما چه چهره‌هایی را شناسایی کردین و در ترکیب تیم ملی جا دادین؟ ما در ترکیب تیم ملی البته که جا دادیم پاستری بود که به نام مهدی محمدی است که البته شامل شد. رشید بود و از چند بازیکن دیگه البته جذب تیم ملی شد. و کسایی که حذف شدن این تیم ملی نه هضمه هست نه سید رحیم سادات است و نه از کسایی قبلا که بودن. و تیم ملی هست. باید به هر زمانش کسایی که ما البته در سال 2015 کپ داشتیم اونا یکیشون امسال در این ترکیب نبودن. و دو کپ افغانستان داره که ما در سال گذشته هم یک کپ داشتیم و در سال 2015 هم داشتیم. بسیار تشکر. و مربی رو که انتقاد میکنن مربی دستاورد خوبی را البته در سال گذشته داشت و انشالله اگر بعدا هم کدام مربی دیگه هم تعیین شود این مربی رو ما کدام خط میخی نوشته نکردیم که بعدا اینا مربی میدن. بسیار تشکر از حضورتان. چون سوالایی بود که در صفحه آرتی اسپورت سوال شده بود باید یکی از مسئولان فدراسیون ملی والیبال افغانستان پاسخگو می بود. تمام سوالا مربوط بود به مردم افغانستان و مخاطبان والیبال افغانستان که توقعشان خیلی زیاد است و انشالله که شما هم پاسخ سوالاتتان گرفته باشین. دیدگاه ناصر نوری سکرتر جنرال فدراسیون ملی والیبال افغانستان بود. از حضورتان بسیار تشکر. انشالله که سوالایی که شما کرده بودین پاسخش دریافت کرده باشیم. میریم یک میان برنامه کوتاهی را با هم میبینیم. خیلی زود برمیگردیم. برنامه همچنان ادامه داره.